یادی از هنرمند خوب سینما، تلویزیون و تئاتر ملیحه نیک جومن که بازیگر خوب سریال های بسیاری و تئاترها و فیلم های سینمایی بسیاری رو در ایران قبل از اینکه فوت کنه بازی نمود. این هنرمند قدیمی در سریال معروف خانه قمرخانم در یاد همه ایرانیانی که در اون سالها که تازه تلویزیون به خانه ها آمده بود و این سریال پخش می شد و بسیار مردم اون رو دوست داشتند و شبها در کنار تلویزیون اون سریال رو می دیدند و ملیحه نیک جومن یکی از شخصیت های اون سریال بود و اما انقلاب شد و ایشان باز در کارهایی بازی کرد و در سریال خوبی که در سال 65 پخش شد بازی کرد. اسم سریال بود ریشه در خاک که توسط یکی از کارگردانهای تلویزیون ساخته شد. اون روزها در دوران قبل از انقلاب ملیحه نیک جومن در سینما تلویزیون با نام شیده شناخته می شد و در دوران بیماری در منزل دچار سانحه شد و از ناحیه لگن، سر، صورت و فک آسیب جدی دید و در بیمارستان خاتم الانبیای تهران بستری شد و حافظه خودش رو از دست داد. متاسفانه درمانها جواب نداد و این بانوی هنرمند درگذشت. زنی رو که در عکس سیاه و سفید ببینید ملیحه نیک جومند است. وی در حال مجادله با یک روحانی است و حالت تدافعی دارد. بدنش به عقب متمایل است و با اشاره انگشتش به سمت آسمان انگار دارد از چیزی مهم و اصولی میگوید. حالت دستهای روحانی اما او را در وضعیت توجیه نشان میدهد. دستهایش در وضعیت آسوده تری است. حالت بدنش هم شبیه کسی است که میخواهد بگوید این جنجال ها بی ثمر است یا بی اساس است یا لااقل بی فایده است. شاید دارد درباره حکم حجاب حرف میزند. حالت بدن و دستهایش شبیه کسی است که میخواهد به یک بی عدالتی اعتراض کند و تلاشش برای قانع کردن روحانی در صورت زن و در خطوط چهرش پیداست. ملیحه نیک جومن درباره عکسش در اعتراض به حجاب اجباری گفت این عکس رو قبلا دیده بودم، در یک مجله خارجی چاپ شده بود، کسی دیده بود و برایم آورده بود. می گفت آن پالتو رو بیاد میارم، کرم رنگ بود. اون روز دقیقا یادم نمیاد کی بود، اما میدونم که تظاهرات نزدیک دانشگاه تهران برپا شد. ما در خیابان مشتاق زندگی میکردیم و نزدیک دانشگاه تهران. از چند روز قبل اراذل و اوباش ریخته بودند در خیابانها و شعار یا روسری یا توسری سر میدادند. پونز توی پیشانی دختران جوان میکوبیدند. هنوز حجاب قانونی و اجباری نشده بود، اما درگیری میان زنان و چماخداران در جریان بود. من حافظم خوب کار نمی کنه، مثل پاها و چشمهایم از کار افتاده. حافظم دیگه یاری نمی کنه و یادم نمیاد روی مینیبوس به این آخوند چه می گفتم. ملیحه نیک جومند از بازیگران خوب سریال ریشه در خاک بود. او در سریال ریشه در خاک نقش مادر علی رو که مصطفی عبداللهی بازی میکرد رو به خوبی ایفا نمود. این سریال در سال 1365 در دورانی که بمباران شهرها بود
از تلویزیون شبکه اول ایران پخش شد. ملیحه نیکجومند متولد 1312 در اصفهان بود و از اواسط دهه 30 فعالیت خودش رو با نام هنری شیده آغاز کرد و در کارنامه خود سابقه همکاری با کارگردانهای بسیاری رو دارد و بازی بیادماندنی او در سریال های زیادی به چشم می‌خورد که از تلویزیون پخش شده و در خاطره هاست. وی همچنین در کارهای دیگری غیر از ریشه در خاک به نام خانه قمر خانم که قبل از انقلاب پخش می‌شد و بسیار پرطرفدار بود و این سریال در حدود 50-60 قسمت پخش شد که دوشنبه ها از شبکه اول تلویزیون ملی ایران در دوران پهلوی پخش می شد و بعد از انقلاب هم ایشان مدتی ممنوع کار بود و کاری بهش نمی دادن تا در دهه 60 در سریال سایه همسایه بازی کرد و قبل از اون هم در سریال سربداران که اون هم سریال تاریخی بود یک نقشی رو بازی می کرد و در سریال ابو علی سینا بازی می کرد. سریال آشپز باشی هم یکی از سریال هایی بود که خانم نیکجومند یا شیده سابق در سریالش بازی کرد. و اما ملیحه نیکجومند فیلم های سینمایی بسیاری هم بازی کرد و دو فیلم معروفی که بعد از انقلاب بازی کرد فیلم تلس به کارگردانی داریوش فرهنگ بود و فیلم سینمایی مردی که زیاد میدانست هم بازی کرده بود که یدالله صمدی کارگردان فیلم بود. خدمت شما عرض کنم ملیحه نیکجومند دختر هنرمندی هم داشت که اون هم در فیلم های زیادی بازی کرد و اما در سالهای دهه 60 به امریکا رفت و ملیحه نیکجومند هم با وی مدت ها ایران نبود و در امریکا با دخترش زندگی می کرد. اما چندی بعد دو سال بعد به دلیل اینکه نتونسته بود خودش رو با جامعه امریکایی وفق بده به ایران بازگشت و دیگر توان و کار زیادی رو نداشت که در فیلم ها مثل سابق بازی کنه، اما کم و بیش کارهایی رو در تلویزیون و سریال ها بازی میکرد و مقدار درآمدی داشت و زندگیش رو میگذروند. اما این سالهای آخر به دلیل بیماری که خدمتتون عرض کردم و مشکلات اقتصادی و فضای بدی که بر ایران حاکم هست ایشان دیگر به فراموشی دچار شد و بعد از اون هم که توضیح دادم در اثر زمین خوردگی و شکستن پا و بیماری که به سراغش اومد حافظش رو از دست داد و در آخر هم این بازیگر خوب و مبارز که یکی از مهمترین خصایل این بازیگر بوده که در عکس مشاهده میکنید در اون سالها تنها کسی که شاید بتوان گفت تنها کسی که اعتراض کرد بر علیه حجاب این شخص بود، چون بازیگران دیگر و هنرمندانی که در اون دوران بودن هیچ کدام به این شکل اعتراضی نکردند و خیلی ها هم در انقلاب شرکت کردند و اینکه فکر میکردند شاید با آمدن انقلاب بتوانند آزادتر باشند، در حالی که هیچ اتفاقی که نیفتاد، هیچ، همشون در بند و اسیر شدند و از کار ممنوع کار شدند و زندگیشون به هم ریخت. به هر حال یاد این بازیگر خوب سینما و تئاتر و تلویزیون گرامی باد و نامش همیشه در تاریخ هنر خواهد ماند. Thank you.
بود.